شما فرمودید نبود. در مورد کمک به نوجوانان زیر 18 سال بود که به اعدام محکوم شده بودن، نه اون مواردی که شما گفتید. بنابراین تا الان خودم نمیدونم که چرا رسانه ها مواردی که شما مطرح میکنید از جمله موضوع سکینه محمدی رو با من مچ میکنن. Well, let's talk about your personal decision making a little bit, because you clearly have faced some incredibly difficult decisions in recent weeks. You talk about the day towards the end of July when you were called into Evin prison for an interrogation with intelligence officers. You tell me that it wasn't really about the case of Mohamed Ashtiani at all. But you are accused of corruption, financial irregularities, a whole host of misdemeanors. And rather than, again, go back and talk to them again, to face whatever accusations there were, you chose to flee, to escape. Why? من جایم نگفتن که به اتهام فساد مالی تحت تعقیبم، گفتم به اتهام سوء استفاده مالی. یعنی فساد مالی با سوء استفاده مالی خیلی فرق میکنه. و علت این که من فرار کردم برای این نبودش که از زیر بار اون موضوعاتی که به من بخوان وارد بکنن و اتهاماتی که بزنن خارج میشم. به هیچ عنوان این نبود. علت خروج من اعمال غیرقانونی بود که یک بازپرس در مرجع قضایی انجام داد و مدت 3 ساعت، دقیقا یادم نیست، شاید 4 ساعت از من بازجویی شد و هیچ اتهامی به من زده نشد. بعد از چند ساعت متوجه شدم که حکم جلب من صادر شد و بعد متوجه شدم که زمانی که مامورین امنیتی اومدن دم دفتر من و وارد شدن متوجه شدم که جلب من صادر شد. باز هم من اومدم دفتر، ولی بعد از اینکه من اومدم دفتر دیگه کسی نبود که بیاد من رو جلب بکنه، تا اینکه ساعت 11 شب متوجه شدم که همسرم رو بازداشت کردن و برادر ایشون رو، در زمانی که ایشون میخواستن برن ماشین خودشون رو بردارن. بعد که ایشون رو بازداشت کردن و گفتن که ما ایشون رو بازداشت کردیم برای اینکه شما خودتون معرفی کنید، من تصمیم گرفتم که خودم رو معرفی نکنم. این علت اصلی خروج من بود و استنکاف من بود. و در اون موقع قصد اینو نداشتم که از کشور خارج بشم. But I want to talk to you about the human reaction. Your feelings as a human being. You knew that your wife was being held. You have a 7-year-old daughter at home. You decided the only option for you was to flee, to try to leave the country. How hard was that? من که کار حقوق بشری انجام میدم، در این مورد نبایستی با احساساتم عمل میکردم. من به عقلم رجوع کردم و با توجه به موقعیتی که داشتم و اینکه میدونستم و یقین داشتم که دستگاه قضایی نمیتونه همسر من رو خیلی نگه داره، من نرفتم. اگر همسر من همون روز آزاد میشد، فرداش آزاد میشد، من مطمئناً میرفتم. ولی وقتی که به من گفتن حتما باید من برم در اونجا و همسرم آزاد بشه، این برای من خیلی سخت بود. هرچند تصمیم گرفتن برای اینکه نرم هم سخت بود. من همسرم رو دوست دارم، دخترم هم دوست دارم، ولی مردمانم هم دوست دارم. Your wife was held in solitary confinement for quite a number of days in Evin prison. When you understood the seriousness of the situation she was in, what effect did that have on you? من تصمیمم این بود، وقتی که دیدم قضیه جدیه، فقط یک چیز میتونست همسر من رو نجات بده و خروج من از کشور. اگر من هر چه زودتر از کشور خارج میشدم، همسر من هم آزاد میشد. و مقامات قضایی وقتی فهمیدن که من در ترکیه هستم، مقدمات آزادی همسرم رو فراهم کردن و وقتی که من از ترکیه خارج شدم، ایشون رو آزاد کردن. But you have a daughter of 7 years old. You haven't seen her now for several weeks. Have you spoken to her? این یکی از بدترین سوالاتی که
از من بشه. من وقتی که اسم دخترم رو میشنوم اصلا جور حالت بدی است برای من وقتی که صحبت میکنم نمیتونم باش حرف بزنم، به خاطر اینکه هیچ وقت ازش دور نبودم. How do you think you will explain to her as she grows up that you had to leave? دختر من الانم میدونه که چی میشه، که چرا من کار میکنم. اینم الان میدونه که من هیچ وقت کار برخلاف قانون نکردم. دختر من دختر عاقلیه. مادرش بهش توضیح داده، بنابراین منو درک میکنه. میدونم منو درک میکنه. And for you, and again, I know this is extraordinarily difficult, but for you, you truly believe that sticking to your principles and trying to defend what you see as right is worth the pain that you're so obviously going through now. من یه نفرم، ولی در کشور ما میلیون ها نفر آدم زندگی میکنه و احتمال داره که هر کدوم اونها به نوعی مورد ظلم قرار بگیره. نه ظلم قدرتمندان، ظلم از خانواده، ظلم از جامعه، ظلم از قانون نادرست، قانونی که برخلاف موازین حقوق بشر است. شاید من دیگه تو این چند ماه دیگه بعد از این چند ماه دیگه کسی صدای من رو نشنوه، ولی ترجیح دادم به اینکه در همین مدت کوتاه هم که شده صدای من رو بشنون و همه بدونن که سیستم قضایی کشور ما سیستم درستی نیست. قانونی که در کشور ما حاکمه قانون صحیحی نیست. شاید قانون صحیحی داشته باشه و همون قانون صحیحی هم در برخی از موارد و در بسیاری از موارد نقض میشه. I mean, it strikes me there's something deeply political about what has happened to you. You've been accused in elements of the official media of aiding and abetting Western propaganda against Iran, harming Iran's interests. You also, I believe, have in your legal practice defended some of the people who fell foul of the authorities as a result of their involvement in the Green protest movement. Do you think there is a political undercurrent to what has happened to you because the regime sees you as part of a movement which wants to change politics in Iran? من در دوران کاری که فعالیت میکردم هیچ وقت وابسته به هیچ گروه سیاسی نبودم. هیچ وقت به این موضوع فکر نکردم که بخوام موضوعی رو بحثی رو سیاسی بکنم. کاملا مسائل حقوقی رو عنوان میکردم و واقعا هم این که کسانی که کار سیاسی میکنن چه برداشتی میکنن، در هر صورت در مورد خیلی چیزا کار سیاسی انجام میدن. به عنوان مثال رئیس جمهور ما دفاع میکنه در مورد انرژی هسته‌ای ایران و همین موضوع در سطح بین الملل منعکس میشه و خیلی ها مخالف هستن. خب ایشون به حق دفاع میکنن از انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای و من هم دفاع میکنم از موکلینم. بنابراین اگر که من موضوعی رو مطرح میکنم و دفاع میکنم از موکلینم بخواد برای من آثار منفی داشته باشه، برای رئیس جمهور ما هم باید داشته باشه. پس چرا من اینجا هم و ایشون اونجا هستن؟ پس چرا ایشون تریبون‌های رسمی دارن ولی من ندارم؟ Are you saying that you have no affiliation whatsoever with the Green protest movement, the political movement inside Iran? من به همه گروه‌ها احترام قائل هستم. هیچ وقت در هیچ گروهی نبودم. با هیچ گروهی کار نکردم. چرا؟ من وکالت افرادی که کار سیاسی انجام میدادن، مشاور آقای کروبی یا مشاورای آقای موسوی رو داشتم، ولی هیچ وقت دخالتی در کارهای سیاسی به هیچ عنوان نکردم. But is it so easy for you as a lawyer to draw a complete distinction between legal work and political work? In the Iran of today, politics covers and colors so many different aspects of life. Surely your own situation is about politics. It's not just about interpretation
of the law. And let me quote to you some words from an Iranian blogger, Iskander Sadeghi, who is in exile. He wrote this for the Guardian newspaper. He said, "The brute reality of state power in Iran has overwhelmed an opposition that is ill-equipped to meet the regime's iron fist. And put crudely, the guys calling the shots have the guns, and they're willing to use them." Isn't that the reality of Iran today? And you've come up against it. من فکر می‌کنم باید موضوع سیاسی رو با موضوع حقوقی جدا بکنم. من قبول دارم که در مورد موضوعات حقوق بشر سوء استفاده های سیاسی میشه. این رو من میپذیرم و همه جا هم گفتم و در ایران هم بودم گفتم. همون حرفایی که من در خارج از کشور در مصاحبه‌های خودم گفتم در ایران هم میگفتم بدون اینکه مشکل داشته باشم. اگر بخوایم کاری انجام بدیم باید بیایم تصمیمات درستی بگیریم در کشورمون. یکی از تصمیمات این هستش که لااقل قدمی که برمی‌داریم در وهله اول این باشه که سنگسار منتفی بشه. مجازاتی جایگزینش بشه که مجازات انسانی باشه. مجازاتی باشه که متهم یا محکوم بتونه به زندگی برگرده. چون هدف این است از مجازات که تنبیه و تربیت بشه و بتونه شخص به جامعه بره و زندگیشو ادامه بده. و در مورد اعدام اطفال زیر 18 سال که در هیچ جای دنیا نداریم این اعدام منتفی بشه. Is that going to be possible, your vision for Iran, as long as it remains a theocracy, an Islamic republic where the ultimate authority lies, for the moment at least, with Ayatollah Khamenei? I mean, that is the way the system works. ببینید به دو تا مطلب باید توجه کنیم. یکی اینکه برخی از موضوعاتی که حساسیت برانگیز هستن رو میشه منتفی کرد. اعدام اطفال زیر 18 سال رو اصلا هیچ مغایرتی با اسلام و دین نداره و شرع نداره. در مورد سنگسار، موجود سنگسار در قرآن نیست و میشه این کار انجام داد که سنگسار حذف کرد. چون این احکامی هستن که میشه تغییر داد. ما در اسلام بردهداری هم داریم ولی الان بردهداری انجام نمیشه. خیلی از موارد بوده که در گذشته بوده ولی الان نیست. و از همه مهمتر این هستش که مصلحت نظام رو باید در نظر گرفت. اگر کشوری بخواد مصلحتش رو در نظر بگیره باید تمکین بکنه به برخی از موارد و بخواد اصلاح بکنه قانونش رو. A final thought which brings us back to your own situation. You have faced the most agonizing choices and dilemmas in recent weeks and months. Do you regret any of the choices you have made? من این گزینه‌ها رو فقط تو این مدت نداشتم. من زمانی که بچه بودم از کودکی مشکلات خاص خودم رو داشتم. کودک کار بودم و مادرم هم زجر کشیده بوده. من هر کاری که لازم بوده انجام میدادم. زمانی که 7 سالم بوده کار کردم. به سختی درس خوندم. به سختی تونستم دانشگاه برم. به سختی تونستم زندگی تشکیل بدم. همه اینها برای من با سختی بوده. بعد هم پرونده ها رو گرفتم ولی لذت بخش برای من این بوده که همین کودکان رو بخوام نجات بدم یا کمکی به این کودکان بکنم یا در حمایت از حقوق زنان کار بکنم. چون مادر من هم سختی دیده در زندگیش. چون خود من هم سختی دیده. بنابراین سختی هایی که در هفته های گذشته من کشیدم اصلا سختی هایی نبوده که نشه تحمل کرد. Mohamed Mostafaei, thank you very much for being on Hardtalk.